ایتریوم آماده پامپ است و ان قریب میتونه که بالاتر از $3000 آمریکایی استارت شود. امروز برای چند دونه آلت کوین میگم و همچنان تحلیل از ایتریوم و بیت کوین می داشته باشیم که قیمت‌های بعدی برای دو ارز کدام ها هستند. اگر میخواهید که درست سرمایه گذاری بکنید حتما این ویدیو رو ببینید، به خاطر نکات را در این ویدیو برای شما میگم که هیچ جای نشنیدین و نکات خیلی اساسی است که شاید شما در موردش نفهمید. و اگر این نکات بفهمین خیلی به فایدهتون خواهد بود و میتونین که سیو سود بکنین یا اینکه بالای ارزهای برین سرمایه گذاری بکنین که فایده زیادی داره. سلام دوستان عزیز، خدا کنه که جور و سلامت سر حال باشین. همیشه وقت اولین چیزی که ما و شما باید بریم چکش بکنیم دلار است. دلار شو با چک بکنیم چون تمام خرید و فروش ها داخل مارکت با دلار میشه. دلار هر قدر رشد بکنه به نفع بازاران نیست، مثل بیت کوین، مثل کریپتو، مثل استاک، مثل خانه، مثل طلا با فایدهش نیست، به خاطر که دلار رشد میکنه و سرمایه گذارا اسطای خود میفروشن دلار میخرن و زمانی که نزولی باشه به نفع بازار است. چرا؟ به خاطر که همه میخواد بر سرمایه گذاری بکنه و پولای دلار خود تبدیل بکنه به اسطا مثل کریپتو و بیت کوین و همه چیزی که وجود داره فعلا. و فعلا دلار در حالت نزولی است. زمانی که دلار نزولی باشه به معنای ازی است که بازار پامپ میشه. و از همین خاطر ما برای شما میگم که ایتریوم میتونه $300 آمریکایی را پشت سر بگذاره. و اگر ویدیو قبلی ما دیده باشین در مورد ایتریوم صحبت داشتم که ایتریوم چقدر تونست رشد بکنه. و اگر فقط اون ویدیو رو میدی امروز تو صاحب شاید 4 5 یا 10% فایده بودی تنها از ایتریوم. پس حالا هم ناوقت نیست، میتونین که حالا هم ببینین و حالا میتونین که از استفاده بکنین. دلار ارزش خود روز به روز داخل بازار جهانی از دست داده است و این به نفع بازار است. و یک کارایی است که ترامپ انجام میده، هر قدر دلار ضعیف شه به اندازه به فایده بازار است و ما و شما باید خوشحال‌تر باشیم. اولین چیزی که ما باید بررسی بکنیم. دوم، دامینانس بیت کوین است. وقتی دامینانس بیت کوین تو بفهمی میتونی که درست تحلیل بکنی به خاطر آلت کوین ها. به خاطر که اول پول داخل بیت کوین میاد و از بیت کوین سرازیر میشه داخل ایتریوم و از ایتریوم به ارزهای دیگه سرازیر میشه. و زمانی که دامینانس بیت کوین ضعیف شه به این مناسک پول داخل ایتریوم میره و وقتی داخل ایتریوم بره آلت کوین سیزن می داشته باشیم، یعنی تمام ارزهای دیجیتال با جز بیت کوین یا همچنان بیت کوین میتونه که رشد بکنه و پولای زیاد داخل آلت کوین ها باشه. پس اگر تو میخوای که درست سرمایه گذاری بکنی باید دقیق بفهمی که چی وقت آلت کوین سیزن و چی وقت بیت کوین سیزن است. و اگر ما شما بیاین داخل چارت ببینیم، فعلا ما در بیت کوین سیزن قرار داریم و ماها هست که داخل همین بیت کوین سیزن هستیم. اگر شما پس دوباره بیاین داخل همین چارت ببینین، اینجا ما درست زمانی که در بیت کوین سیزن می باشیم یک مقدار یا یک چندین ماه یا حتی سالایی میتونیم که داخل بیت کوین سیزن باشه، ولی بدون شک آلت کوین سیزن هم دراست و هر قدر این چارت به طرف بالا بره به معنای است که آلت کوین سیزن است و هر قدر نمودار پایینتر از چارت بره به این معنی است که روند تغییر میخوره و هر قدر نمودار بالاتر از چارت بره به این معنی است که پس دوباره روند تغییر میخوره رو به پایین میاد. و فعلا که نمودار یا چارت پایین خط است به ما این نشانه میده که بازار میتونه در آینده نه چندان دور رشد بکنه. حالا نمیفهمیم که چی وقت، ولی قطعا که زمان رشد میکنه و زمانی که رشد کنه رو به بالا پولا از داخل بیت کوین داخل آلت کوین سیزن میاد، داخل آلت کوین ها میاد و آلت کوین ها رشد میکنه. دامینانس بیت کوین بیایم اگر ماهواره ببینیم چون قشنگتر بتونیم ببینید دامینانس بیت کوین است. اول پولایی که داخل کریپتو بود همیشه وقت 100% داخل بیت کوین بود و اساسا از بیت کوین داخل دیگر ارز آمد، لایت کوین مثل همه چیز دیگه و دامینانس داخل بازار ضعیف شد و پس دوباره رشد کرد دوباره ضعیف شده و فعلا در حال رشد است. و هر زمانی که تایم فریم مثلا هفته‌وار ما بتونیم یک رالی نزولی رو ببینیم، مثل اینجا اگه انگولف بکنه و اگه انگولف دیگه اینجا بسته بکنه و ما مطمئن میشیم که پولا از داخل بیت کوین اساسا داخل آلت کوین ها آمده است و بهتر است که ما پولای خودم شفت بکنیم ببریم به طرف آلت کوین ها تا اینکه بیشترین سود از داخل بازار بگیریم. منطقی است نه؟ زمانی که بیت کوین در جا میزنه یا رشد نمیکنه آلت کوین ها رشد میکنه، پس چرا باید آلت کوین نخری؟ اگه ویدیو را بالاتر از 1000 لایک برسونین من کوشش میکنم که هر روز ویدیو برای شما بکنم و هر روز شما را آپدیت نگاه بکنم و از این نکات برای شما بگم. و دوست دارم که کانال ما سابسکرایب داشته باشین تا اینکه نزدیک به 100,000 هستیم، تا اینکه تیک آبی را و اون تیک خاکستری یوتیوب بگیریم، تا اینکه یکی از افتخارات در بین کمیونیتی فارسی زبانا باشیم. تشکر از تک تکتون که تا حال ما را همراهی کردین و ما را فالو دارین و ما را سابسکرایب دارین، ما را لایک میکنین و ویدیوهای ما را دوست دارین و با دوستاتون شریک میکنین. تشکر از تک تک شما. پس ما منتظر از این باشیم که یک کاندل نزولی دیگه هفته‌وار یا روزانه قوی بسته شود، مثل اینجا مثلا نشانده رالی نزولی است اساسا که اینجا یک رالی دیگه هم شود ما بریم داخل آلت کوین. بازار آمریکا را باید دقت بکنیم. همیشه وقت هفته‌وار اگر ببینیم بازار آمریکا سعودی است، فقط اینجا یک نزولی وجود داره که میتونه که گپ پر شود داخل S&P X است. نزدیک که مشکل نداره
اوکی هستن از تسلا که وضعیتش وخیم بود چند وقته و او قدر مهم نیست. این ویدیو همچنان در بخش تکنولوژی کار میکنه، مهم است کمه. اگری که روند سعودی باشه به معنای ازی است که روندهای تکنولوژی یا مثل بیت کوین که تکنولوژی نوین است یا میتونه که رشد بکنه، ولی فقط میتونه که یک دیدگاهی داشته باشین در داخل از، یعنی نگاه نکنین به شکل ازی که اگه رشد نکنه حتما باید بیت کوین بخرم. نه، مثلا S&P وقتی شما میبینین به این مناسبه که 500 کمپانی آمریکایی 500 دانه است، به کدام طرف روند؟ رو به رشد است یا رو به نزول است؟ اگر رو به رشد باشه به این مناسبه که اقتصاد خوب شده، 500 شرکت به میلیون ها نفر کارمند داره و همه از اینا پول پیدا میکنن و همه از اینا بخواین سرمایه گذاری به یک بکنن و این باعث میشه که پول داخل جامعه زیاد باشه و وقتی که اینا رشد بکنن و هر قدر پول داخل جامعه زیاد باشه به می اندازه بازارها رشد میکنه. پس ما میتونیم خوشبین تر باشیم. از خاطر یک نگاه کلی داشته باشین تمام. حالا اگر بخواین ایتریوم پیدا بکنین که بیت کوین و ایتریوم در مقابل که دیگه خود چگونه عمل میکنه، شما میتونید در BTC ایتریوم بیاین، اینجا در سرچ نوشتن BTC ایتریوم میاد برای شما روندش نزولی، یعنی که سرمایه‌گذارای بزرگ فعلا ترجیح میدن که بیت کوین خود سودا بکنن و بجایش برن ایتریوم بخرن و هر قدر پول ایتریوم زیاد شه به معنای چی است؟ آلت کوین سیزن نزدیک است و آلت کوین ها میتونه که رشد بکنه. پس متوجه باشین هر قدر نزولی شه و نفع ایتریوم است و تا حد امکان میتونین که ایتریوم داشته باشین. ایتریوم که از بهترین اسطای بازار است و ملکه ارزهای دیجیتال است. پیشنهاد میکنم اگر ندارین پولاتون تا که آلت کوین های با مارکت کپ پایین بخرین، کوشش بکنین که بیت کوین و ایتریوم بخرین. ایتریوم بهتر است، بیت کوین هم که عالی است و بازم تصمیم دست شماست. اگر میخواین اینا رو بخرین داخل صرافی بایننس میتونین این کار انجام بدین. لینکش داخل دسکریپشن است یا ام کیو آر کد اسکن بکنین، برین ثبت نام بکنین. داخل صرافی بایننس شما میتونین که خرید و فروش بکنین و داخل صرافی بایننس شما میتونین که فیوچرز باز بکنین. اگر در اروپا و یا هستین شما نمیتونین فیوچرز باز بکنین، لینک صرافی میکسی در پایین است، میتونین که اونجا خرید و فروش بکنین، فیوچرز هم بازی بکنین، هر کاری که بخواید میتونین انجام بدین. اگر در افغانستان هستین از صرافی بایننس استفاده بکنید، به خاطر خرید ارزهای دیجیتال راحت تر است. اگر در اروپا و یا اسپات تنها کار میکنین بایننس بهترین است، به خاطر ارسال کردن پول از بانک به بایننس، از بایننس به بانک خیلی زیاد ساده‌تر است نسبت به صرافی دیگه. و حالا من BTC 1 داخل بازار امریکا است که روندش یک ایتیج زده، دوباره پول بک است و یگانه چیزی که خوشم نامده فعلا این است یک روز بعد کندل بسته میشه. کندل به این شکل بسته شود به معنی ازی است که ما میتونیم یک روند نزولی را پیش رو داشته باشیم. اگر بسته شود با یک تاییدی برام بوده و در غیر صورت اینجا روند میبینین و اونمو کندل هست که شما نو پیشتر دیدین مثل پین بار هستن، پین بار یا همر هستن، ولی اینجا میبینین در تایم فریم روزانه به شکل دیگه است، ولی روندش سعودی است تا فعلا نمیتونیم بگیم نزولی. در بدترین شرایط اگر بیت کوین پایین بیاد میتونه قیمت 90000 تا 92000 به این سمتا بیاید و اینجا بتونیم باز دوباره خرید بکنیم و لانگش بگیریم بیت کوین و این بازار سیمی امریکا است و یکی از چارتایی است که حتما باید قبل از خرید آلت کوین ها و بیت کوین حتما باید ببینین. اگر روندش سعودی است باید اینجا، اگر است مثلا روند سعودی است و میخواد رشد بکنه ما باید خرید بکنیم و اینجا مثلا ما باید سیو سود بکنیم. اینو متوجه باشین. همیشه وقت بازار به نفع ما نیست، همیشه وقت بازار به طرف حرکت نمیکنه که ما دوست داریم، پس ما باید به سمتی که بازار دوست داره حرکت بکنیم. حالا در داخل ایتریوم بیم ویژه که برای شما کشیده بودم شکستان رو بالا و فعلا در منطقه ارزی که اینجا برای شما کشیده بودم قرار داره. اینجا میتونه اگه اصلاح داشته باشه تا کجا، تا خطی که ویژه ما قرار داره تا این منطقه، مثلا قیمت های 2558 2600 یا هم 2400 به اینجا بتونیم که یک پول بک را بزنیم و بعدش بتونیم که ما دوباره سوار ایتریوم شویم و بخریم ایتریوم و تا اینکه قیمت‌های بلندتر ببینیم و بریم دوباره قیمت‌های بلندتر بفروشیم ایتریوم. و بدون شک تا چند وقت آینده شما یک ایتریوم بالاتر از $3,000 آمریکایی خواهد دیدین که امی حالا اینجا اگر ببینین بازار $2876 شده بود و فقط کم فاصله بود. چند درصد فاصله تا 3000 بود؟ تقریبا 3-4% دیگه فاصله تا 3000 بود که در تحلیل قبلی برای شما گفتم. بازم تحلیل قبلی ما پابرجاست و بازم میگم که ایتریوم میتونه بالاتر از $3000 آمریکایی استارت شود و بعداً خود دیدین که این ویدیو رو من باز دوباره خود رفرنس دادم و برای شما بگم که ما اون روز میگفتم ولی امروز ببینین ایتریوم و بیت کوین اینقدر سعودی شده. اگر شما اون روز میخریدین اینقدر فایده گرفته بودین. باید تصمیم همیشه وقت درستش بگیریم. بیت کوین داخل صرافی بایننس همچنان روند روزانه‌اش کمک نزولی است، میتونه که اصلاح داشته باشیم. در زمانی که بازار اصلاح میکنه کوشش بکنین که شارت بگیرین تا اینکه لانگ بگیرین، سیو سود اینجا بکنین. اگر شما که بیت کوین اینجا خریدین تا اینجا مثلا شما 26% تا اینجا مثلا 30% فایده بودین، تا سقفا کوشش بکنین که بفروشین زمانی که اینجا خریدین. اگر اینکه میخوای که تازه شروع بکنی یا بخری کوشش بکن از دی سی استفاده بکنی. هر هفته یا هر ماه یک پول را برو داخل بیت کوین و
اتریوم بنداز و اونم رو هر ماه بخر تا زمانی که تجربت بالا، تا زمانی که میفهمی و بدون فهمیدن نکنی که اینجا بخری انتظار از داشته باشه که بیت کوین 1 میلیون میشه بسیار زود. بدون شک که بیت کوین 1 میلیون میشه، ولی یک نکته است که تو میتونی هولدش بکنی. مثلا ساتوشی ناکاموتو کسی که سازنده بیت کوین بود 16 سال میشه که بیت کوین هولد کرده و فعلا بالاتر از 120 میلیارد دلار پول داره. یعنی 16 سال میشه که بیت کوین نفروخته، میتونید هر زمانی بفروشه. اگر شما صبر داشته باشین بدون شک که میتونین برسین با روزایتون که هست. بیت کوین 1 میلیونی هم خود دیدیم، 5 لکی هم خود دیدیم، ولی باید صبر داشته باشین. و ما اگر بیایم آلت کوین ها رو برای شما معرفی بکنم، اپتوس برای شما معرفی میکنم. قیمت های 4.5 4.4 مناطق خوب خرید برای اپتوس از این منطقه بد نیست. یک پول کم را میتونید داخل اپتوس بونین، یک ارز خوب است، فاندامنتال خوب داره، میتونه که برای شما بسیار سودده باشه. اگر صبر داشته باشین میتونه که خیلی هم زیادتر برای شما سودده باشه. و همچون ارز اینه است، ما دفعه قبل اینجا خریده بودیم و اینجا سیف سود کردیم و فعلا بازم در منطقه خوب خرید قرار داره. حتما در موردش برین معلومات پیدا بکنین و بعدش میتونین یک پول کم را داخل ازی بگذارین. اینه شاید برای ما تا سقف قبلیش اگر برات 200 یا 300% برای ما میتونه فایده بده. اینه اگر امروز شما بخرین و صبر بکنین، مثل اینجا اگر شما اینجا میخریدین و صبر می‌داشتین تا اینجا 389 390% فایده در ظرف 72 روز، یعنی 2 ماه یا 3 ماه شما اگر صبر بکنین قیمت بتونه از اینجا بالا بره. میتونین که از این داشته باشین یک پول کم را گین 100% 200% یا 300% بتونین از پیش بگیرین و سیو سود بکنین. و این بود آلت کوین هایی که برای شما من پیشنهاد میکنم. حتما قبل از اینکه بخرین در موردش برین تحقیق بکنین و بعدش برین بخرین. نکنین یک چیز بین اول بخرین بعدش تحقیق بکنین و گپ نه ما بکنین نه دیگرا. حتما خودتون تحقیق بکنین. شب روز خوب خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما.